سلام. خسته نباین. خوبی؟ ممنونم. سلام استاد. خوبی؟ خسته نباین. چطوری؟ سلامتی شو. سلام. نه خواهد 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 زای سلامتی بهتره بیری؟ جان باید زیتر میدونم هزینه بدهشت زوره بو فرام بو کامل بده انجام بری خواهد شد. دست در نکنی خیلی ممنون الله اجازه با خصوصی زنگ فقط سختشه نجابی تو مثلا یک کارش کنم که سخت بزنم الان زمستونه الان دیگه مایلت دوی تاپ کنم باز قانون باز با مسئله ایور نمیشه اینو بزنی باز جداگونه هزینه کنی براش مهندس قبول نمیکنه با یه هزینه این سقف اینو بزنی هزینه جداگونه کم میاره آخرش با یه فکری به حالش کنی
حالا یه تموم بو مثلا تایستونش بزنیم یخ مسالش این ماسه اضافی هایه نبو یه کارش کنی با خلا ما زمستون این چی کنیم این خونه که تو ساختیه استاندار نیست باید ساختمون مثل اون باشه سقف ستون باشه که ضد زلزله باشه این ساختمون یه زلزله بیاد خراب میشه رو سرتون مهندس هم قبولدار نمیشه که هزینه اونو بیاری خرج کنی باید سقف ستون باشه محکم باشه مثل اون باشه مثل ساختمون آره اون حالا ضد زلزله فقط هیچ به چیزی زمستون نکنم که حداقل مثلا این خونه رو بسازم چیز زمستون منش سر بکنم تا انشالله تا این خونه آماده بود الان یه سالها طولی کشید خیلی هزینه دارست با مهندس لطف بکن بگو با مهندس الان اینو خود خبینی شرایط زندگی ما حداقل یه ساخت ساز بکن اینه یه گوشه یه درسش میشه شاید حداقل بتونم همین سقفش هم بزنم یه سقفش بزنم خوش دیگه کارش انجام بدم مهندس قبولدار نمیشه هیچ وقت نمیاد این پول اون خرج کنه آقا حسن اینو باید یه فکر دیگه براش کنیم ماشاءالله تا ببینم چی حالا تا مهندس یه بار دیگه بیاد منم بهش بگم ببینم چی میگی ماشاءالله کار انجام بدم نظام کار نمیدم باش آقا تو بابا دیروز هم دست در نکنی خدا من خیلی تعریف داد که خیلی کمک دست من می‌بینی خواهش کنی علت چرا بیدن رفتین یا به تو بید آخر بیم آستان چی من مریم رو بودم بعد بیام دوباره همون دارولی که مریم داشت همونان خواست بنویسیش گفتم این دارو مریم بعد گفت این باید حتما عملش کنی بعد گفت این دکتر هم که رفتم تش نیتم مثلا خون این کار انجام بدم و اسم همون اومد داشته گفتم گویی نمیشناسم کارشم خیلی عالی عجب این عمل کنی خیلی خوبه ما امیدوارم بتونم شرایط مالیش جمع کنم که این عمل انجام نه سعی کنیم یه عمل انجام بدیم باش نه مریم هم داخله رفتم تشه به چمنش من چمن هم دوباره دونو دست لازی خوبی بود اصلا واقعا این اتاق خیلی سر نام چی کنه یه ماده هم زمستون و دوباره هوا سرد ما اگه حداقل مهندس اجازه داره حداقل با یه کمی مثاله هم بتونیم استفاده بکنیم برای خونه بتین راستی با هستن پنگشتت خوبی ضربه خبی؟ یه کمی یه فرد تاوی چون خوبی تام باش کار کنم انشالله خوبی و بلیچه او قسمت هنگی با کارش میکنیم چه میگویم تمسی وای خیمون جدید چقدر هزینه کنیم مریم هم داخل خیلی سلام رفتم تش داریتر؟ هم تعطیلات نه واسه اینا مشاهدت بعد مهندس هم نتونست با همه چیز متواصل فونه صحبت کنیم با هم خیلی شنبه میام باش خواهش کنی اختیار داری تا روز به روزه بتونی نه من تلاش میکنم چه هزینه فراهم رو برای عمل زردمین انجام بید خواهش واقعا هست که دارم مدیون تونم اختیار داری خواهش کنی
تا بود نه 3 تا بیشتر نیست خلاص يا اخي تزعل مكان
دست در نکنید 24 روز هم خسته بود حسین برای چی دید؟ تزدید ها؟ نخون دوست ها؟ خیلی خواهد بشید بیسی طبعا که همسایه بولوی بگم شدن با کپچش بیا چه برم دیوا واسه کوین همسایه بولوی هم هست که کاری کنیم پمپ و این شده همین پمپ کپچش یا اون پاک کمک میشایی؟
ها راست خالیه بیده؟ کارکنی کتاب روش نشدم روش بازش کنم داری با تو چکه نیده گاز نویم تا بخوام تا شرکت من دید یا بس چی نوستی کرد؟ سلام یا اونه به اونه به هیچ نیستی چی بایم؟ به باد درست کنم؟ نه نه Nice, sonra benim de. دوربین قطع کن و این سیمان کمش رو بریزم داخل.
ها دیگه بر کنید که مثلا موقعی که معلومه که باز حتما یه چه به حالش بکنید تو نیست روزه دری مثلا تو باز داری به چمه و باید شما بکنم واقعا اصلا یه فکرم کار میکنم یا من فشش اسم خداش میکنم یعنی از چند روز خستگی کار رو فکر رو بردی بره واقعا
حروب سردری یا صداش دادم مثل راستی بود من به فش اسم تلاش میکنم واسه واقعا باش من خواهم تا حوصله سیر داری ها نداری داشتم نازی خوبی بویده مثل مردوزت اول من که 18 سنی هم واقعا خیلی ناراحت هستم. نه تو بینیم هم سلامتی من
اون گاز رفت میکردم نه میشن اول کنیدی آه شده تمام چی تاجر میاد اصلا رو واسه شباش نیست ما مردش بی یعنی هر کاری باشه الان خالی شکل ما اونه ایگان الان دای الان تانچه خالی کنم خب با اون وانت آموشیان یا نه چی تانجر بایی خود تا بیسیتی یه ذره بس می‌پره تانجر خواهد که نیست بره ده بره غذایی بس روم بره وی یارمش دا یارمش بره تانچه اصلا یا یارمش خود کردی که tam buraya da şarjeri yapacak. Tüm meyvesi تو همین خیلی کار هیچ وقتش نیست بره گم بره تو باید جوی بگوی اصلا گناه در عروسش مریضه زیرو یه خواهد شفاش بره خوب بوی Tersi ki no, sen vaqti elus denci kocası yardımcı verdi. Her dergiye zanderdi. Nasıl memnun? Vay. Ben çemerden davranıyorum. دا بره بی پسیم بره بی تا قومتون خلطه Memnun sansı pekihane. تو تانجر خیلی کاری که تانجر سیستم کن Sanki sen okunan. او هی هفته باید تا بسیده خیلی ایگان خالی شکلیم یارمش نه از خواهی دستور در جلی خیلی کار که مزیرون این خیلی یه بگید دست در نکنه از نفروی فروی بیو ناران نموچی نیه بگو تانجه برو برای گم برای تو باید کمه چی بگی یزنیش بعد وقتی مریضی بیایم عتش بی 1000 است که سی کمه چی به تانجه منتابه حتی چی داری دوری Sık inan çizdiğine meriz. نه مریض داری Ne meriz? Sütün Ben tam meriz. Kemer یه davranıyorum. باده ایستن رازون هم سه صبح نکنم ایگان سه میده من نه تانچه الان من کامل خالی شکلی میگه خام خالی شکلم Ege yaptığıma çeşidim. Ben mi kasayım mı bilmem. نه دست بدن خیلی ممنون بابت این تانچه هم خیلی ممنون الان خب تانچه یا Süt yağı. همین الان خالی شکلی میاد نه بود در سنه خوابی اصلا یه خواهم تانجه بری لیش کن نه الان خالی شکلم برش اونه تانج ما کن اصلا بلیش کن عادی ها بهتری بوده همیشه نمیشه تانچه تتابون میتون اینو نه تانجه منه چه لازمش داره عادی ها بده همیشه میتونه همیشه مثل بسشین با فردا ازت میکنم نه، نه، نه. یه کم ده اون شه نه اصلا بینه خوب یه کمی دومشه تا خالیش کنی اصلا چای مریم داری معنی ایات نیجا تو ناران نبو معنی مثلا خیلی حرف داره هی حرف مریم میزنه نه یه عادی ها بکنیم همیشه نمینه دایی تونه بیش الان این همه خسته گفتم اصلا میفش مرا گو اصلا یه خواب میفش مرا کار ناش کن صد خرقی کار کن یا قضا متر سبا بان تا استاد بخیر سلام خدا داد خیلی شما استاد زحمت رو بشین تا ما الان دوباره بخوام بحث قضا او یا با صدا بس کار نیایی
تمام دنیا خشم میشن عادی ولش کن اصلا ایران با من اصلا میخوان ناراض باید چی که بسی دیگه بگو ولی بخیال اب خیلی چی هر روز خوابای زک تمام برم بازم تفصیل بگم هر پاتو همین دستت بشون تا هم آقا ده کار دارین تا در رفع زحمت کنم. خیلی ممنون دست نکنه. خیلی ممنون خانه کار دارم. خداحافظ. استاد خداحافظ. آقای یوسف خداحافظ. قربونت خداحافظ.